بیانیه کارزار بین المللی پارلمانی در دفاع از اشرفی ها و لیبرتی، محکومیت حمله وحشیانه به زندانیان سیاسی اوین، فراخوان به ارجاع پرونده نقض حقوق بشر رژیم ایران به شورای امنیت ملل متحد. کارزار بین المللی پارلمانی در دفاع از اشرفی ها و لیبرتی با صدور بیانیه اعلام کرد: ما حملات وحشیانه علیه زندانیان سیاسی در ایران توسط نیروهای امنیتی رژیم، به ویژه حمله پنجشنبه 17 آوریل 2014 به زندانیان سیاسی در بند 350 زندان بدنام و مخوف اوین در تهران و بدرفتاری با زندانیان سیاسی را محکوم می‌کنیم. کارزار بین المللی پارلمانی در دفاع از اشرفی ها و لیبرتی ضمن محکوم کردن بدرفتاری با زندانیان سیاسی مصدوم که هنوز از آثار حملات رنج می‌برند، از فراخوان خانم مریم رجوی برای یک تحقیقات مستقل بین المللی و بازدید کمیته بین المللی صلیب سرخ جهانی و ارجاع پرونده نقض حقوق بشر رژیم ایران به شورای امنیت سازمان ملل حمایت می کند. عاملان حمله به زندانیان سیاسی و مسئولان شکنجه و بدرفتاری باید به پای عدالت کشانده شوند. ما اعلام می کنیم که هر گونه روابط سیاسی و یا اقتصادی ایالات متحده آمریکا و کشورهای اروپایی با رژیم ایران باید به رعایت حقوق بشر مشروط شود و این کشورها باید از رژیم ایران قاطعانه بخواهند که اعدامها و شکنجه را متوقف کند و قطعنامه های سازمان ملل در رابطه با نقض حقوق بشر را به مورد اجرا بگذارد. نامه انجمن استرالیایی دفاع از آزادی و حقوق بشر در ایران به دبیرکل ملل متحد در پی شهادت مجاهد خلق محمد بابایی در لیبرتی، فراخوان به سازمان ملل و دولت‌های آمریکا و استرالیا برای اقدامات عاجل بین المللی به منظور پایان دادن به محاصره ضد انسانی علیه ساکنان لیبرتی، آقای دبیرکل بانکیمون: ما در موقعیت‌های مختلف نگرانی‌هایمان را در مورد وضعیت دشوار پناهندگان ایرانی در اشرف و لیبرتی برای شما نوشته‌ایم. با کمال تأسف و ناباوری مطلع شدیم که آقای محمد بابایی، یکی دیگر از ساکنان کمپ لیبرتی، به خاطر محاصره پزشکی توسط دولت عراق جان باخته است. ممانعت از دسترسی آزادانه به دارو و کارشکنی و تأخیر در معالجه بیماران تا کنون منجر به جان باختن 19 تن شده است و این محاصره ضد انسانی باید سریعاً متوقف شود. با توجه به این مورد، ما معتقدیم که نوری مالکی و کسانی که بخشی از این ماشین کشتار هستند به طور حتم باید نتایج این جنایت علیه بشریت خود را متقبل شوند، چرا که این جنایت ها قابل پیگیری و مجازات در سطح بین المللی می باشد. انجمن دفاع از آزادی و حقوق بشر در ایران استرالیا درباره پیامدهای این رفتار غیر انسانی محاصره پزشکی هشدار می‌دهد و سازمان ملل دولت آمریکا و دولت استرالیا را فرا می‌خواند که برای پایان دادن به آن به اقدامات عاجل دست بزنند.